با سلام دوستان عزیز به کانال یونیسکل خوش آمدین. با چهارمین جلسه آموزش پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما عزیزان هستم. دوستان عزیز، همونطور که در لیست شما مشاهده میکنید، امروز قرار است که پایتون وریبل بررسی بکنیم. متغیرها در پایتون چیست؟ متغیرها در پایتون کانتینرها یا محفظه هایی است که برای ذخیره مقادیر داده ها استفاده میشه. در پایتون هیچ فرمانی برای دکلر کردن متغیر وجود نداره، اما یک متغیر در لحظه ایجاد میشه که برای اولین بار یک مقدار به آن اختصاص داده باشیم. خب، به خاطر بررسی بیشتر میریم در محیط برنامه‌نویسی. خب دوستان، شما باید قبل یک فولدر در روی دسکتاپتون ایجاد کرده باشین و از طریق اکسپلورر میرین و را انتخاب میکنین و یک فولدر به نام یونیسکل ایجاد کردیم. در این قسمت شما میشه که یک فایل ایجاد بکنین. خب، فایل به نام first p یعنی first program py با پسوند py ایجاد میکنیم. خب، x مساوی شود 5، y مساوی شود و 6. حالا یک مثال هست، دوباره مقدار xy پرینت میگیریم. همونطور که گفتیم مقدار، گفتیم یک در متغیر در لحظه ایجاد میشه که ما برای اولین بار برایش یک مقدار اختصاص بدیم. خب، اینجا میبینید که متغیر ما xy هست. در واقع برای x ما 5 اختصاص دادیم. x خودش متغیر است، مقدار ما هم 5 است. در این قسمت y متغیر است و مقدار ما هم 6 هست که به این صورت اختصاص داده میشه و برنامه رو رن میکنیم تا خروجی رو ببینیم که به چه صورت است. خب، مقدار x ما 5 هست و مقدار y ما 6 هست. به این صورت تعریف میشه. خب دوستان عزیز، نام متغیرها به روش های مختلف ما میتونیم ایجاد بکنیم. یک مثال از به خاطر اسم متغیرها خدمت شما کار میکنیم که مایور مساوی میشه به علی. خب، متغیر اولی که فعلا ایجاد کردیم مایور یعنی کل حروف های کوچیک هست و متغیر بعدی رو که ایجاد میکنیم ما ام وای کوچیک میمونیم و ور بزرگ میگیریم. فقط وی حروف اولش ور، یعنی حالتهایی است که درست است در واقعش. به این صورت میتونیم و همچنان میتونیم که my اندرسکور یا خط زیر خط و میتونیم که به این صورت my. خب دوستان عزیزی، حالتهایی است که در واقع ما میتونیم به این صورت متغیرها را تعریف بکنیم. این حالتهای درست است، اما حالتهایی که درست نیست به چه صورت هست؟ اگر ما بخوایم که مایور به این صورت var تعریف بکنیم، خب این حالت اشتباه است و ما نمیتونیم که اسپیس استفاده کنیم و نمیتونیم که از
داش استفاده بکنیم اشتباه هست. و همچنان ما نمیتونیم که در اول متغیر خود از عدد استفاده بکنیم. این حالت هایی است که اشتباه هست دیگه. به این صورت متغیرها میشه در پایتون شما تعریف بکنین و ازش استفاده بکنین. خب حالت های اشتباه رو ما برمیداریم و یک خروجی از قسمت چی میگیریم؟ از قسمت حالت های درست print. خب فعلا از برنامه‌ای که نوشتیم یک خروجی میگیریم، میبینیم که به چه صورت است. خب دیدیم که حالت های درست بود دیگه. حالت هایی که نادرست بود اصلا قابل چیز نیست دیگه، نمیتونیم که پرینت کنیم، یعنی اشتباه برنامه ما ایرور با ایرور مواجه میشه. به خاطر همین دیگه ما از حالت های درست پرینت نگرفتیم، یعنی در کل از اول هم خود متغیر ما با او سر تعریف بکنیم اشتباه هست دیگه. خب در مرحله بعدی دوستان عزیز ما چی را داریم؟ متغیر به صورت گلوبال. چطور میتونیم متغیر به صورت سراسری قابل دسترس باشه؟ یعنی منظور من سراسری اینه که ما تابع داریم یا متد برش میگیم، تابع میگیم که بعدا انشاءالله در موضوعات بعدی میخوانیم. اما چون گلوبال وریبل شامل این موضوع بود، من در قالب متد باید خدمت شما عرض بکنم. خب دوستان ما یک متغیر به نام x تعریف میکنیم و او یک استرینگ برش اختصاص میدیم و دوباره یک تابع تعریف میکنیم. در این قسمت همه چه وریبلی که در اینجا تعریف کردیم در واقع به صورت گلوبالی است، یعنی سراسری. هم میشه که داخلی متد دسترس باشه و هم میتونه بیرون از متد، یعنی داخلی متد یا فانکشن قابل دسترسی باشه و هم میتونه بیرون از متد قابل دسترسی باشه. و دوباره اگه ما بخوایم که از متد از داخلی متد خارج شویم بگ اسپیس میزنیم و در اینجا ما برای فعلا از داخل متد خارج شدیم و دوباره متد خود صدا میزنیم my fun. خب وقتی که ما متد خود صدا زدیم یعنی متد ما قابلیت اجرا را داره. فعلا که ما از برنامه خود خروجی بگیریم پایتون is awesome نوشته میشه. خب شما همینطور که در اینجا مشاهده میکنید پایتون is awesome ببینید و میتونید که شما به این صورت هم برنامه را رن بکنید. pyth python اسم برنامه و پسوند پایتون می نویسی، باز به این صورت بر شما قابل نمایش است. پایتون is awesome. دوستان عزیز میخواهیم که لوکال وریبل بررسی بکنیم که لوکال وریبل یا متغیر محلی فقط در داخل متد قابل دسترس هست، قابل استفاده است. اما ما میخواهیم که با استفاده از کلمه کلیدی گلوبال خارج از متد هم بتونیم استفاده کنیم و میتونیم که توسط همین کلمه کلیدی قابلیت دسترسی و قابلیت استفاده را داشته باشیم.
حالا متد خود تعریف میکنیم. def my function یک global کلمه گلوبال، کلمه کلیدی گلوبال در این قسمت تعریف میکنیم و همچنان متغیر به نام وای باشه و دوباره وای میگیم مساوی شود به متن یا استرنگ فانتاستیک. خب دوباره میخوایم که از متد خارج شویم، بگ اسپیس میزنیم و متد خود صدا میزنیم my function یک و در اینجا میبینیم که وای برای ما قابل دسترس هست. print خب یک پیام، یک دستور داخل تابع پرنت نوشتیم که پایتون اس دوباره برش وایم که در داخل متد نوشته شده بود در اینجا برای ما قابل دسترس هست و برای اینجا ازش خروجی میگیریم که در واقع متن کاملی که نوشته میشه پایتون is fantastic. حالا برنامه را اجرا میکنیم. شما میبینید که بله پایتون نوشته شده که پایتون is fantastic. خب موارد بعدی که وجود داره ما اکثرا توسط تابع پرینت خروجی متغیرهای پایتون رو به دست میاریم. در ویدیوی بعدی انواع داده رو بررسی میکنیم و در خدمت شما عزیزان هست.